سلام، دوباره اومدیم با آلبوم فیل. تمام شد من مکالمه. مرسی. سلام عزیز. امیدوارم که حالتون خوب باشه با ادامه آلبوم فیل. من انقدر گفتم با ادامه آلبوم فیل دیگه ادامه در آوردم، یعنی اصلا یه وضعی خسته شدم انقدر گفتم ادامه، ما فکم در گرفت. از یه جا به بعد داریم آفیشال ویژوالایزر 3:38. از یه جا به بعد همون فیلسالی که برای تولدش گذاشته بود 3:38 است. و اینم دپه. آره اینم دپه. میخوای یه موزیک دیگه انتخاب کنیم؟ شاید نه، بریم. آره عجیبه بعد بریم. 3:38 ثانیه است. انرژی رو ریسیت کرد. بریم ببینیم چی کار کرده پوری. تا اینجا که خوبای آلبوم رو رفتیم، یعنی تا پاش دیگه اون چیزی که ویوهاشون خیلی فرق میکرد، ولی از یه جا به بعد فکر کنم تو لیست من قرار بگیره. زنده باد. متنش خیلی خوب بود. زنده باد. انتخاب بیتش اگه عوض نکرده باشن. بله. بریم. برو بریم. Let's go. وایس. از یه جا به بعد ایه جا به بعد باس فلا کنار این آدم دیروزی شلوار کتون پاش کنه عوض چه مدل موتیفوسیش ایه جا به بعد وقتی رو استیج بره با لیموزین میزنه آخرین پکشو با رفیقا واسه پیروزی ایه جا به بعد دستوری میزنم آخرین کارمو میکشم کنار که بره پسرم ادامه راهمو ایه جا به بعد دیگه میشه وقتم واسه خونوادمو میشینم یه گوشه میبینم که همشون تو رفاهنو ایه جا به بعد باس بپوشونم تتوهای تنمو بمونم خونه بیشتر گوش کنم حرفای زنمو دیگه دغدغم میشن بچه هم این که بمونم زنده که بدونن دارن یه نفر رو ایه جا به بعد دیگه باس بگیرم دست بقیه رو نخوام بده هیچ کیو دیگه براش حتی اونایی که بام رقیبن و رامو پیدا کنم و دیگه برم جدا کنم از همه مسیرم و خاطره بشه این روزا برام بریزم دور به تای مریضم خب اینم مثل ترک قبلی یاد تو وکال کورس وکالیست داره ببینیم اسم کورس وکالیست رو بخونیم آوا امیری آوا امیری 3:38 چرا من این 3:38 رو چرا گفتم ولی وسط اون آره. میتونم خط بزنم علا از لیست هم. چیو؟ یعنی به جای فیل نوشتم این از اینجا بعد به جای فیل نوشتی؟ خیلی خفنه زنده باد ولی وکاله یه هوی زد توست آره یه مثلا وسط چیل کرده بودم آخه ببین اینجا بود یه جا به بعد عوض میشه بیموزید بعد خوبه گام بالایی بود یه هوی زد تو اون گام بالایی بود خوابم رو فروند یعنی چیل بودم خوابم رو خاطره بشه این روزا برا بریزم دور به تای مریضم آی لعنت فیسبوکی فرسوده شدم و نه هیه جا به بعد هیچ کس رو نمیخواد دلم هیه جا به بعد فرسوده شدم و نه هیه جا به بعد هیچ کس رو این گام اگه میبود بعد اون و به ترتیب منو به اون نقطه چیز میرسوند اوکی تر بودم تا اینکه اون گام یهو مثلا اون گام یهو شروع بشه با گام بالا شروع شد یهو عزیز ای جواب بعد هیچ کس اون نمیخواد نه هست ای خوبه یه جا به بعد با هزار درد میگذره باقی عمرمو دیگه زدر داره همه چی برام فقط سوپ میشه غذایی رو سفرمو لرزش دستام نمیذاره گیم بزنم روی این مبلمو ولی هنوزم با عشق تمیزش میکنم خاک گربمو یه جا به مرسی این گیمه هم باش بود دیدی تصویرسازی پوری 10/10 واقعا تا اونجا گربه ها باشن یزید تو دوبار گیمو گفتی که اینجا بیه برگردی بگی که من تو اون سن نمیتونم گیم بزنم یزیدی واقعا به بعد دیگه فقط میخوای که بگذره هر طوری
چقدر زشته تو آینه، خنده هات بی دندون مصنوعی. دلت لک میزنم برا شیرینی، ولی هر روز باید تزریق کنی انسولین. به خودم میگم یه رو جاگیر میشم بنا واسه بچه هامو، کم کم فراموش میشم تو سالمندان پلو هم سنا، با سر کنم جدول که آلزایمر نبره یادم خنده هاشونو، ترک های قدیمیمو گوش کنم یادم بره درد دلامو. از یه جا به بعد میزنه بیرون از ریل این قطارو، دیگه ریم حس نمی کنه هوارو، شاید دیگه نبینم بهارو. ولی ما تا اینجا شد تو فیرستالی گوش نده بودیم، یعنی نه اصلا نبود آخر. اونجا تو ازدواجش بود، باید برای زنم حرف زنم گوش کنم و مراقب به بچه هم باشم و اینا بود. پوری تو خانه سالمندانه آجی، من دوست دارم این حرف درست نیست بزنم، ولی میخوام ببینم نسل ما چجوری پیر میشه با کلی تتو و با کلی کارهایی که نسل قبل نکردن دیگه. میدونی چی دارم بهت میگم؟ خیلی انتخابای غلط داشتیم ما. ببین از الان که من تو این سنم بهش نمیگم انتخابای غلط، چون هنوز دارم انجامش میدم، هنوز خیلی انتخابای غلط برای انجام دادن دارم، ولی تو اون سن برگردی بهش چیکار میکنی؟ انتخاب غلط میدونیش؟ یا نوع پیر شدن ما با نوع پیر شدن قدیمی های ما قبلی های ما فرق میکنه به چه صورته؟ برای تو سوال نمیشه با تتو بری مثلا خانه سالمندانه؟ ببین شاید پشیمون بشیم. خب شاید، حالا نمیدونم، چون واقعا آدم نمیدونه یک سال دیگه چه شکلی آجی این ترک... آدم زود عوض میشه. این ترک رو میذارم یک، و مخصوصا بعد از چند سال که دیگه مثلا 50 ساله شده، شاید ده ها بار دیدگاه عوض شده به دنیا و زندگی و اینا. اما اگه اون لحظه تتو زدی خوشحال بودی زندگی کردی، اینو میدونم. ببین دیگه مهم نیست پس باشی باشی یا نباشی. نه اینو میدونم، میگم که مثلا مسلما، نه نوع پیریو دارم میگم، مسلما دیدی نه دیدی داش مشتیای تو تهران، همینو میخواستم بگم، میخواستم بگم آوا جوون مونه پس همون میمونیم. آره همون شکلی، همون شکلی. چقدر باحالم میشی، خیلی پیرای باحالی میشیم، پیرای کولی میشیم. آره ممکنه خیلی باحال میشیم، جوون بودیم آجی بد بیمیم. چرا؟ آره ما این دیگه آره مثال پیر شدن نسل ما داریم. بعد بیمی اومد اول فضلی میلرزید اصلا نگوز مرده میفتم تو مترو میلرزید میگه میلرزید از وقتی با تو پیر نشده، از وقتی با رازی خانم ازدواج کردم دنیا رو ندیدم دیگه. دنیا که وای پوری یزید چقدر خوبه این ترک. زن بیرون از ریل این قطار رو آخه میدونی چی شد؟ بذار بگم، چون این خاطره رو دارم اینجوری دارم تعریف میکنم. من توی فروشگاه کفشی کار میکردم، اینجاش بچه خیلی ادویسوریه، لطفاً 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 زیاد صدای گوشی رو کم کنید. آن قبلش نبود، اینا الان تو خیابونن. آره اگه از فک فامیلا هستید لطفاً یه تیکر رو نبینید، بزنید جلو لطفاً. خواهش از فک فامیلا هستین؟ ها؟ از فک فامیلا هستین؟ آره. یا پیش فک فامیلا؟ از فک و فامیلای من از هستم. از فک و فامیلا هستین؟ آن ساب کنید از اون نبینید، باید خجالت بگشه. آره خب یه بابایی بود تو کفش فروشی من کار می‌کردم، کفش فروشی بزرگی هم بود، بذار قشنگ تعریف کنم. بعد یارو اومد و اینجوری یه کاپشن آدیداسی هم تنش بود و خیلی سیس قدیمی و اومد و بعدش پسته میخورد. آه چی میخوای سودو مثلا؟ اون زمانی که میگفتن پسته و پراید یعنی پولدار. سه چهار سال پیش. آره بعد پسته میخورد و بعد گفت دستتو بیار، دستم آوردم و یه مش پسته ریخت و اونو میبینی دختر جوونی بود، یارو شوگر بود، میخوام شب بزنم. پسته ها رو بزن دولت بپره به سر. زدی؟ بسار رو زدم پرید؟ خلاصه که برای بگم پیرم بشیم همینیم. بد میشه که ها، ایراد نداری زندگی همین شکلیه دیگه. خب آقا بریم بریم دیگه. ریم حس نمی کنه هوا رو،
شاید دیگه نبینم بهارو، ولی میبرم با خودم همه این غمارو. هی جوبه بعد فرسوده شدم ولم، هی جوبه بعد هیچ کس اون نمیخواد دلم، هی جوبه بعد فرسوده شدم ولم، هی جوبه بعد هیچ کس اون نمیخواد دلم. اونجاش هم بال بود، آیه میگفت دیگه از ریل خارج میشن، هوایی نمیره تو ریام هم بال بود. بزر بکشم کشی یه باری گوش بده. میبرم با خودم همه هم بره درد دلامو، از یه جا به بعد میزنه بیرون از ریل این قطارو، دیگه ریام حس نمی کنه هوارو، شاید دیگه نبینم بهارو، ولی میبرم با خودم همه این قمارو. یه جا به بعد فرسوده شدم و از یه جا به بعد برای من یکه این آلبوم بهترین ترک این آلبوم به نظر من تا اینجا. خب این هم از یه جا به بعد از پوریا. اوف. ترک با حالی بود، ولی بسیش ما یه خاطره عجیب غریب تعریف کردم، ولی خب ترک با حالی بود، فضاسازیش خیلی خوب بود. این که وکال آرتیست دختر تا حالا داشته دوتا توی آلبوم خیلی متنوع میکنه. از اون حالت خوشی مردونه یا مقدار یه خورده خارج میشه و این خوبه، یه تنوع خوبیه اینا. همین دیگه، فعلا چیزی برای گفتن ندارم. پوریا مثل تصویر سازیش واقعا خوبه، واقعا داستان نویسیش خوبه. انتخاب این موضوعش عالی بود، این موضوعش هم خیلی خوب بود. همین دیگه، من چیزی ندارم برای گفتن. منم که گفتم دیگه وسط ویدیو که رفت اومده رو یک وایساد واقعا. من دم یکایکتون گرم، مرسی که تا اینجا برنامه با ما همراه بودید. جاتون تو دلید بچه ها، دوستتون داریم زیاد زیاد. بیسم.